بسم الله الرحمن الرحیم. میخواهیم امروز در خدمت شما بسیار یک اهم موضوع را بیان کنم که درباره بعضی از شکایات مادرها و فامیلیز و خصوصا خواهرایی هستند که منتظر ویزه هستند از او افرادی و از او جوانهایی که در استرالیا و در یوروپ. قبل از اینکه میخوایم شکایت بیان کنم، یک راه حلی بیان کنم، این را بگم که مقصد ازدواج، مقصد عرسی اینیه که فقط انسان مسئله جنسی را مد نظر بگیره، مسئله زیر بگیره که جنسی خواهشات خود پورا کنه، شهوت خود پورا کنه. یا خدای نخواسته یکو کس در نظر چی باشه که ما زن مونم برای ازی که یک دختر را بایم خدمت مادر پدر مر کنه، خدمت اولادای مر کسته کنه و یک بینوان یک کنیز و بینوان یک نوکر. متاسفانه منی اذهان مردم منی معاشیز موزی سنتی گبا موجود است و اپلای هم شده رهیه. این یک مرحله دوم در مسئله که اونایی که در استرالیا جوانها ششتن عرسی کردن یا عرسی نکردن که اونایی زندگی مونن سه کاتگوریز دارن. یک بریجینگ ویزا والا و یک دنیزنا یک گروه از جوانها پی آر دارن، یعنی دائما ویزا دارن. یک گروهشی هستن که پرمننت ویزا دارن. درباره بریجینگ ویزا هم دو میتونی قسم تقسیم کنی ناره. یکشی اونایی که اصلا ازدواج نکرده و ما قبلا گفته بودم بریجینگ ویزا والا در هیچ وقت در هیچ صورت از کویته یا از دیگه جای از امزو شهر که ملک زندگی من برو باید دختر نگره و نه باید کویته والا هم بریجینگ ویزا والا را دختر بیده، چرکی نه خواسته نمیتونه. پروسس کارش بسیار لمبه و قانونات در یوروپ و استرالیا سخت شده، یکی نه دخترور خواسته نمیتونن. خب لیزا یک قسمی بریجینگ ویزا. بریجینگ ویزا والا دیگه ای که اونایی که عرسی کده خود از این دو گروهه، یا اونایی که عرسی کدن قبل از او عرسی کدن، یعنی قبل از اینکه از استرالیا برن عرسی کدن، اولاد دارن، در بریجینگ ویزا لگیا هستن، علی مشغول هستن، عمدن نمیتونن. خب در خدمت از اینا بگم که اینها یک مسئولیت های داره، یک ذمه‌داری های داره که در قبال خانواده خود، در قبال فامیلی خود، در قبال اولادهای خود که اگر نمیتونه در ملک خو رفته در ایران باین یا دیگه گو ملک دیگه برن، اینا رو بخواین، اینا رو چکر بیدن، اینا رو که خرچش خوب طریقه بیدن، اینا رو محبت بیدن فامیلی خوره. بعض اونایی که شروع خبر نبودن آمدن از طریق یا تلفن یا از طریق گونم نمادن در گو ملک دیگه عرسی کردن، آل دخترو اونجی منده. خب اینها باید یک چیزی سوچ کنن واقعا چیکار مونن، این زندگی از نه چیکار میشه. 7 سال 8 سال 9 سال دختر درو منده. اگر فقط بگی پیسه رای کنه هم مسئله حل نیه. یک بلوک از دخترور پیسه رای کنه شویاش معلوم نیه در اونجی در کویتا یک بلوک مسائل های غیر شرعی و روابط های غیر شرعی ایجاد شده و اونات میگه چی که دیگه شویاش مو پیسه رای کنه و دیگه خواهشات خونه کدی رفیق بازی و کدی یک بلوک مسائل های دیگه خو که دمنی کویتا است ما گفتم نمیتونم کد از اونا درو ای مشکلات پیدا میشه. یک لذا بریجینگ ویزا والا ما اونها رو میگم که اگر به طور کلی اگر خواسته نمیتونه سال یک دفعه اونها را کوی کنه دیگه جای پیسه از نار بیدن، خرچی از نار بیدن و اونها نه که مثلا فقط دمنی خانه خسور مادر یا خانه کبابی خویله اونها خدمت کده بور نوکر از نوکر. مرحله دوم ما او افرادی که پی آر داره. به هر حال پی آر والا یک امیدی است که اینا شاید به زودی مسئله شی قبول شونه و اینا بتونن زنای خورکوی کنه. لذا اینا کم مسئله شی آسان تره. لیکن بعضم از این پی آر والا بعضی از خواهرها شکایت داره که طرفش توجه نمونه. اگر پاکستان هم نمیتونن پاکستان هم نماین، اگر ایران هم نمیتونن ایران هم نماین، خرچه صحیح رای نمونه. باید بریزنا خرچه رای کنه در خانه کیش میگم موششته و کار کدرایی امیتر اولادها هم سنبال کدرایی اولادها که پیدا شده اونا بسیار شرایط سخت ما اونا را کلان کده. خب خبر این که اولاد که پیدا میشه اول 6 ماه 7 ماه یا 1 سال بسیار د سختی اونها کلان میشه. لذا اینها هم باید از این خواهرها از این زنهای خو توجه کنه طرف شی طرف زینا و اینا را سهولیات زندگی را مهیا کنه، تلفن کنه کده زینا. ما بسیاری از افرادار میشناسم که روزانه یعنی دیوتی خورشته که کدی زن خو کده اولادهای خو گپ بزنه و ماهانه اما بهترین خرچه شی رای کنه. سیم مرحله اونایی که سیتیزن خو سیتیزن والا خو خواسته میتونه
اونایی که کیس خو انداخته ما اونا رو نمیگم، اونایی که کیس ننداخته اونا بعض اوقات دلیل پیش میاد که اینجا حالات خرابه، ماحول خرابه، مو زنای کوی نمیتونی و اینجا بس زنای مو خراب میشه یا بس ترس مخ حکومت زنه. بابا تو چرا راسی کردی دیگه؟ وقتی که تو نمیخوای کوی کنی و او شیشته دخانی کبابی تو مگر اون وکره که تا امروز کار کرده بوره، تا امروز کالا بشه، تا امروز چای دم کنه، یه خو نموشه. تو باید رو کوی کنی. اگر کوی نمیتونی پیسه، اگر میگی ماحول خرابه پیسه مقص کمایی کنو برو پس د ملک که زن خود تیر کو تاکای تو د اینجا زندگی منی آیا اون نیاز نداره، اون نیاز جنسی نداره، نیاز دیگه مسائل های مالی و عطوفت و عاطفی بودن نداره. لذا ما از اونایی که سیتیزن داره ما از نامی خواهشان یعنی گزارش منم اپیل منم البته مو خو کاری نیستی که اونا رو برش اجبار کنی، لیکن اخلاقی طور پر ما اونا را میگم که زنهای خوره هر چی زود سے زود میتونین کوی کنین و یک زندگی شروع کنین. گیر شما اولادهای شما باشه، گیر شما زن شما باشه، فامیلی شما باشه، یک زندگی خو آغاز کنین. اولادهای شما محبت نیاز داره، اولادهای شما عطوفت نیاز داره و نیاز عاطفی داره. امیدوارم که برادرانی که گبایز مر میشنوه قارش نماین، لذا د خوب طریقه د خوب انداز کدی فامیلی خو که زنای خو روابط برقرار مونن. و آخری میگم که اگر خدای نخواسته او بریجینگ ویزا والا نمیتونه خواسته و نموشه میگو کار و خودشم نمایه سالانم سال ده سالم نمیتونه گو جای کچی تیر کنه، یک دو ماه سه ماه چهار ماه نمیتونه تیر کنه. لذا راهی میه که زندگی رو باید جدا کنی. ایز دخترو 10 سال 8 سال 9 سال 15 سال د خانه پیتر مادر شي یا پیتر مادر از خود خوشیشته یا پیتر مادری خانه خسر مادر خوشیشته خانه خسر خوشیشته و درو نوکر ولی کار کدره اینها را آزاد کنن و اینا برن یک نو زندگی آغاز کنن. هرچند که در اسلام طلاق بسیار بد چیز است، لیکن خب اگر ایت زندگی جاری بمونه بسیاری از مسائل های اجتماعی، بسیار از مسائل های خانوادگی را ایجاد مونه که از بعد سوای پشیمانی دیگه هیچ کار نیه. امیدوارم که مو شما را نسبت به مسائل خانوادگی مو، نسبت به حقوق خانوادگی مو ذمہ دار قرار بده و مو بفهمی مسائل ذمہ داری خو و مسئولیت خوره. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.